بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، 70 مسألة مهمة في الصيام للشيخ عبد الله بن محمد النجمي حفظه الله تعالى. اینک بعونی الله تعالی ما درس خود را دوام میدهیم از رساله 70 مسئله مهم آیید روزه از آن شیخ عبدالله بن محمدی نجمی الله سبحانه و تعالی این کس را محافظت کند. موضوع درس امروزی ما دوامی مسئله 70 است. بعض حدیث های ضعیف و یکی موضوعی که در خصوص رمضان پهن شده هستند، این حدیث ها ما آنها را به خاطر از اینها احتیاط کردن، تحذیر کردن ذکر میکنیم. گفت شیخ و به خاطر اظهار حق در مورد اینها. حدیث یکم را خواندیم، چنین بود از همان حدیث های ضعیف: لو یعلم العباد ما فی رمضان لتمنت امتی ان یکون رمضان السنة كلها ان الجنة لا تتزين لرمضان من رأس الحول الى الحول. این بود حدیث یکم از احادیث ضعیف که در درسی گذشته ترجمه آن را با اسنادش گفته گذاشتیم. الحديث الثاني: يا أيها الناس قد أضلكم شهر عظيم شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا من تقرب فيه بخصلة من الخير كان كمن أدى فريضة فيما سواه وهو شهر أوله رحمة ووسطه مغفرة وآخره عتق من النار. محمد تعالى هنا. الحديث الثالث حديث سيم: صوموا تصحوا. الحديث الرابع حديث شهر من أفطر يوما من رمضان من غير عذر لم يقضه صوم الدهر وإن صام. درس امروزی ما آغاز می یابد الحديث الخامس، حدیث پنجم از احادیث موضوع و ساخته و ضعیف. گفت است که خمس یفطرن الصائم و ینقضن الوضوء، یعنی 5 خصلت است که روزدار را می شکند و طهارت را نیز می شکند. این 5 خصلت: الکذب، دروغ، و نمیمت، و سخنچینی، و نظرت لشهوت، نظری شهوت آمیز کردن، یعنی به زن بیگانه چی نظر کردن با شهوت، و الیمین الکاذبه، و قسمی دروغ. این 5 خصلت روزدار را می شکند و طهارتدار را می شکند وضو را. رواه ابو القاسم الخرمی فی 10 مجالس من الامالی. این را روایت کرد از ابو القاسم خرمی در 10 مجلس از کتاب الامالی، کما فی السلسله الضعیفه، چنانه که این ذکر شده است در سلسله احادیث ضعیف للالبانی از آن شیخ البانی رحمه الله تعالی، و الدیلمی فی مسند الفردوس، و چنانه که این ذکر شده است در نزد دیلمی در کتاب مسند الفردوس. والحديث أورده ابن الجوزي في الموضوعات وقال موضوع، وأقره السيوطي وابن عراق. و حدیث را وارد کرده است یا که ذکر کرده است ابن جوزی نیز در کتاب الموضوعات و گفت است که حدیث موضوع است. و اقره السیوطی این را اعتراف کرده است و ابن عراق. سیوطی این عبدالرحمن ابن ابی بکر جلال الدین می باشد که در سال 849 هجری تولد شده، 911 هجری وفات کرده است. نعم. و ابن عراق هم، یعنی علی ابن محمد ابن علی ابن عبدالرحمن ابن عراق الکنانی می باشد که اینها صوفیان اساسا. 907 هجری تولد شده، سال
63 هجری وفات کرده است. و قال ابن ابی حاتم چنین گفت است فی العلل در کتاب علل سألت ابی عن هذا الحديث ادم را در مورد این حدیث سوال کردم پرسیدم فقال هذا حدیث کذب در جواب چنین گفت که این حدیثی دروغ است. قال الشوكاني في الفوائد المجموعة قال في اللآلي يعني امام شوكاني در كتاب الفوائد المجموعة گفته است در کتاب اللآلي آمده است موضوع يعني این حدیث موضوع است بسعید يعني كذاب بسبب يعني سعید که سعید ابن عنبسه می باشد يعني كذاب است این سعید در اسناد همین. و ثلاثه فوقه مجروحون و سه نفری که از این بالا ذکر شده هستند در این اسناد ایشان مجروح هستند، یعنی ویها کسانی هستند که در اونها طعن زده شده است. نعم این بود یعنی که حدیثی پنجم خمس یفطرن الصائم و ینقضن الوضوء الكذب والنميمة والنظرة لشهوة واليمين الكاذبة. 5 خصلتی است که روزدار را چه افطار میکناند یا که میشکنند و طهارتدار را دروغ گفتن و سخنچینی کردن و نظری شهوت آمیز کردن و قسمی دروغ خوردن. الحديث السادس حديث شاشم افترض علينا صوم 30 يوما لأن آدم لما أكل من الشجرة بقي في جوفه مقدار 30 يوما فلما تاب أمره الله بالصيام 30 يوما. یعنی بالای ما روزه گرفتن را 30 روز فرض گردانیده شد بر ما، یعنی که روزه 30 روز فرض گردانیده شد، زیرا اینکه آدم علیه السلام هنگامی که از وی درختی منع کرده شده خورد، در شکمش وی درختی خورده شده و مقداری 30 روز باقی ماند. فلما تاب وقتی که توبه کرد الله وی را با روزه گرفتن 30 روز امر فرمود. اورده ابن الجوزی فی الموضوعات، این حدیث را ابن جوزی در کتاب الموضوعات وارد کرده است، ذکر کرده است. و سیوطی فی اللآلی المصنوعة فی الاحادیث الموضوعه، و همچنین سیوطی در کتاب اللآلی که المصنوعه فی الاحادیث الموضوعه که در مورد حدیث های ساخته شده می باشد. والكناني وكناني این را نیز ذکر کرده است، یعنی علی بن محمد بن علی بن عبدالرحمن بن عراف الكناني در کتاب تنزیه الشریعة المرفوعة عن الاحاديث الشنيعة الموضوعة گفتگی کتاب. و الشوكاني في الفوائد المجموعة في الاحاديث الموضوعة، همچنین امام شوکانی در کتاب الفوائد المجموعة آیدی که حدیث های موضوعه ذکر کرده است. این هم یعنی که حدیثی ضعیف بوده است. تکرار میکنیم حدیثی ضعیف و حدیثی بافته و ساخته را. افترض علینا صوم 30 یوما، یعنی به ما روزه 30 روز روزه گرفتن را فرض گردانیده شد. چرا؟ لأن آدم لما اکل من الشجرة بقي في جوفه مقدار 30 یوما، زیرا اینکه آدم هنگامی که از وی درخت خورد، از درختی منع کرده شده، همان درخت در شکمش به مقداری 30 روز باقی ماند. فلما تاب وقتی که توبه کرد، توبه او را الله پذیرفت، امره الله بصیام 30 یوما، الله وی را با روزه گرفتن 30 روز امر فرمود. الحديث السابع حديث هفتم لا تقولوا رمضان فإن رمضان اسم الله. رمضان نگوید چون که رمضان این نام الله است. اورده ابن الجوزی فی الموضوعات، این حدیث را ابن الجوزی در کتاب الموضوعات وارد کرده است، ذکر کرده است. و سیوطی فی اللآلی المصنوعة فی الاحادیث الموضوعه، و سیوطی باشد نیز این را ذکر کرده است در کتاب اللآلی المصنوعة في الأحاديث الموضوعة در قرآن، یعنی که مجلد صحیفه ها. والكناني في تنزيه الشريعة المرفوعة عن الأحاديث الشنيعة الموضوعة، نام کتاب است
کینانی خلاصه در همین نام کتاب که این حدیثی در بالا ذکر شده را ذکر کرده است و شوکانی نیز ذکر کرده است فی الفوائد المجموعه فی الاحادیث الموضوعه گفتگی کتاب. خلاصه یعنی که این حدیث نیز موضوع بوده است، حدیث ساخته بوده است. تکرار میکنیم: لا تقولوا رمضان فإن رمضان اسم الله. شما رمضان مگویید چون که رمضان نام الله است. الحديث الثامن حديث هشتم تزين الجنة لصوام رمضان. زینت دادن جنت خود را به خاطر روزداران ماه رمضان. اورده ابن الجوزی في الموضوعات. این را نیز ابن جوزی در کتاب الموضوعات وارد کرده است. و سیوطی فی اللآلی المصنوعة فی الاحادیث الموضوعه. سیوطی نیز در کتاب اللآلی المصنوعه فی الاحادیث الموضوعه نیز یعنی این را ذکر کرده است در فلان یعنی که مجلد و صحیفه ها. والکنانی فی تنزیه الشریعه المرفوعة عن الاحاديث الشنيعة الموضوعة. و کنانی نیز در این کتاب ذکر شده آن را یا این حدیث را ذکر کرده است. و شوکانی فی الفوائد المجموعة فی الاحاديث الموضوعة. و شوکانی نیز در این کتاب الفوائد المجموعة فی الاحاديث الموضوعة نیز این حدیثی در بالا ذکر شده را که ذکر کرده است وارد کرده است. حدیث را تکرار میکنیم. حدیث هشتم تزین الجنة لصوام رمضان، یعنی زینت دادن جنت و که جنت خود را زینت میدهد به خاطر روزداران ماه رمضان. این بود. بارک الله فیکم. حدیث های یعنی که ضعیف زیری گویم مسئله 70 از کتابی و که از رساله 70 مسئله مهم آیدی روزه از آن شیخ عبدالله بن محمد نجمی و دوام دارد. انشاءالله دوامش را در درسی آینده خواهیم گرفت انشاءالله تعالی. نکتفی و صلی الله وسلم علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم تسلیما مزیدا والحمد لله رب العالمین.